زیر بی، حمزہ زبر بیا، خا لام دو زیر خل، بیاخل، لام زبر لا، بیاخل، کاف میم پیش کم، بیاخلکم، بیاخلکم، ثا زبر ثا، میم زبر ما، ثم، را زبر را، ثمر، تا را دو زیر تر، ثمرتر، را زا زیر رز، ثمرترز، قاف دو زبر قن، ثمرترزقا، ثمرترزقا، سین حا زیر سح، را یا دو پیش روی، سحروی، یا حمزہ پیش یو، سحروی، ثا زبر ثا، سحروی، را پیش رو، سحروی یؤثر، سحروی یؤثر، عین زبر ع، ذال الف زبر ذا، عذا، با واو دو پیش بوں، عذاب، واو الف زبر وا، عذاب وا، صاد زیر صی، عذاب واصی، با دو پیش بن، عذاب واصب، عذاب واصب، سین حا زیر سح، را میم دو پیش رم، سحرم، میم پیش مو، سحرم، با یا زیر بی، سحرم مبی، نون دو پیش نن، سحرم مبین، سحرم مبین، طا لام زبر طل، عین نون دو پیش عن، طلع، نون زبر نا، طلعن، ضاد یا زیر ضی، طلعن ضی، دال دو پیش دن، طلع ضید، طلع ضید، نون فا زبر نف، سین لام دو پیش سل، نفسل، لام زیر لی، نفسلی، نون فا زبر نف، نفسلی نف، سین دو زیر سن، نفسلی نفس، نفسلی نفس، غین زبر غا، فا واو پیش فو، غفو، را دو پیش رر، غفور، را زبر را، غفور، حا یا زیر حی، غفور رحی، میم دو پیش من، غفور رحیم، غفور رحیم.